سلام. آیا شما برای رویارویی با یک آینده سرشار از عدم قطعیت آماده هستید؟ با چه ابزارهایی؟ تخصص و تجربه یا خلاقیت؟ مجمع جهانی اقتصاد هر 5 سال 10 تا مهارت عمده رو برای مدیران معرفی میکنه. نکته جالب اینه که هر 5 سال یک بار این 10 تا مهارت جابجا میشن. اما نکته جالبتر اینه که در این مهارت‌ها و در این توانمندی‌ها مهارت‌هایی که مبتنی بر نوآوری و خلاقیت هستند هر روز به سمت بالا میان و اون سری از مهارت‌هایی که مبتنی بر تجربه و تخصص هستند دارن رسوب میکنن. تجربه و تخصص برای یک دنیای خطی و برای یک دنیای تکراری به کار میاد. امروز راز موفقیت من و شما در خلاقیت و محصول اون نوآوری است و یادمون باشه که گورستان ها پره از افراد خلاق بزدل. خلاقیت نهایتاً باید تبدیل بشه به نوآوری.